هیچی قضا و قدر الله را عوض نمیکنه جز دعا، و هیچی به اندازه دعا باعث دور شدن غضب و خشم و ناراضگی الله نمیشه. تو جنگ بدر پیروزی ما با دعا بود. استستغیثون ربکم فاستجاب لکم، استغاثه، دعا، ابتهال، خواستن از الله. در عرفات از نبی ما ثابته که گاهی اوقات بر روی شتر تا چندین ساعت دعا کردن، مسلسل، پی در پی. اونایی که با روحیه نبوت نزدیکن، دعا خواستن اونها زیاده، ابتهال و التجای اونها زیاده به درگاه خدا. چون خدا خواهد که بنده، چون خداوند، مولانا میگه، حالا مفهوم شعر ایشون هست، میگه که وقتی خدا